فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بله، سلام علیکم. من عایشه هستم از شهر هرات. میخواستم درباره طرز خواندن نماز زنان بفهمم. اگر امکان داشته باشه امور به تلویزیون نشر کنید. تشکر. خدا حافظ. در مورد نماز زنان احکامی که وارد شده در شریعت اسلامی عام هست، هم برای زن و هم برای مرد. در هیچ جایی از روایات صحیح رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نداریم که زنان، یعنی نحوه نماز خوندنشون، بحث پوشش زن در هنگام نماز یک بحث جداگانه هست، اما در کیفیت نماز خواندن در میان نماز زن و نماز مرد هیچ گونه تفاوتی وجود نداره، هم از نظر شکل ظاهری ادا کردن نماز و هم از نظر شکل باطنی و معنویش، اذکار و اورادی که در نماز خونده میشه کاملا زن و مرد با هم دیگر متفاوت هستند. منتها فقط برخی از فقها نظرشون این هست، برخی از فقها هست مستندی از احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم که صحیح باشن چون این چیزی وجود نداره و متفق علیه در میان تمام مذاهب اسلامی نیست. برخی از فقها در برخی از مذاهب مانند مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه گفتند که زمانی که زن به سجده میرود یه مقدار خودش رو به زمین بچسباند، یعنی کاملا بدنش رو بلند نگه ندارد و خودش رو نزدیکتر بکند به زمین، بچسباند به زمین، جمع جورتر باشه. این در از نظر فقه حنفی و برخی از فقها این نظر رو دارن، اما از نظر احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم و از نظر بقیه مذاهب هیچ گونه تفاوتی در میان کیفیت نماز زن و مرد وجود نداره. به همون کیفیتی که مرد نماز میخونن به همون کیفیت زنان هم باید نماز بخونن.